درود به مادران روی عالم که امروز با هستی خیش آنها زندگی ما و شما را جلوه دیگر می‌دهند. هر صبح پس از خواب خستن یادم به مادرم می‌رود و گوشی را به دست می‌گیرم و رقمی مادر جانم را برمی‌چینم. با شنیدن صدای مادری عزیز و مهربانم نخستین با سخن سلام مادر جان عزیزم، من شما را دوست می‌دارم آغاز میکنم. خدا را شکر مادری عزیز و مهربان دارم. خدا را شکر مادری مشفق و غمخوار دارم. خدا را شکر فرشته روی زمین دارم. مادران فرزندانی بخرد و دانشمند، عالمان و ادیبان، شاعران و نویسندگان، پیغمبران و نابغگان را به دنیا آفریده است. در آوان کودکی با جنباندن گهواره مادر شعر الله را می سرایید و با شنیدن صدای مادر به خواب ناز می رفت. واقعا مادر تکیهگاه من است. مادر غمگسار من است. مادر غمبرار من است. مادر رهنمای من است. مادر نوری من است. مادر فرشته روی زمین من است. مهر مادر، نوازش های مادر دنیای بیکران است. البته هیچ نفری نمی خواهد درد مادر را بیند. هیچ نفری نمی خواهد بیماری مادر را بیند. هیچ نفری نمی خواهد اشک مادری عزیز خود را بیند. بالکل تمام روی عالم می خواهد چهره خندان مادر را بیند. من همیشه دست به دعا می بردارم تا مادرانی روی عالم درد و داغ فرزند را نبینند. خداوند دعای ما را اجابت گرداند. مادران در این دنیا و در آن دنیا مقدس هستند و مقدس میمانند. محبت مادر، مهر مادر همیشه در یادی همه ما میماند.